سیستم آبسوزی که برای موتور احتراق داخلی خودم درست کردم. این بنزینه که اومدم قطعش کردم، در واقع آبسوزم رو وصل کردم به کاربراتور موتور و موتور داره کار میکنه. اینم کلا سیستم آبسوز منه که وصل شده به باتری ماشین و هیدروژنم خروجی در واقع این محصول منه که این هیدروژن توسط این لوله به کاربراتور موتور به عنوان سوخت جایگزین بنزین استفاده میشه. الان موتور یک چیز حدود 10 دقیقه داره با همین شرایط کار میکنه.